بسم الله الرحمن الرحیم. या अली मदद मोमिनीन कराम, उलमाए कराम और जाकिरीन इज़ाम की नसीहत आमूज वीडियोस देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें। सदकाए जारिया समझते हुए इस वीडियो को अपने अजीज़ो अकारिब और दीगर मोमिनीन तक ज़रूर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग दीनी मारिफ से इस्तिफ़ादा कर सकें। अल्लाह ताला आपको और आपके अहले खाना को इस नेकी का बेहतरीन अजर अता फरमाए। जज़ाकुमुल्लाहु खैरल जज़ा। آیت الله بروجردی که اینجا خوابیده، این مرد در اواخر عمرش با اون سن پیری مطالعه می کرد دقیق ترین خطوط را، بعد قصه خودشو نقل کرد، گفت چشم من به یک دردی مبتلا شد، معالجه هرچی کردم اثر نکرد، رفتم برای تشرف به عتبات، به بصره که رسیدم سوار قطار شدم. در اون جایی که من سوار بودم این زوار پیاده که قاصد زیارت سید الشهدا بودن سوار شدن، یکی از اینها خوابیده بود. من از اون گل بین انگشت‌های پای این شخص یک کمی برداشتم، به هر دو چشم مجروحم مالیدم. به مجرد این که اون گل رو مالیدم درد برطرف شد و تا این سال محتاج به عینک نشدم.